गवाह से यार तू मेरे इश्क दा निकले आ बेवफा तू अखा किसे होर नाल लाइया सदा मैं मन तू मेरा ते मैं तेरे हुन दस मैं किवे वंडा अपनी जिंद जानिया. مهرین هنوز نیومده. امروز که اون کلاس مهمی داره مگه نه؟ مهرین میاد. میدونی که به زمان پایبنده. در ضمن واسه شروع کلاس هنوز زمان مونده. تو هم به زمان پابند باش و به مهرین حرف دلتو بزن. به نظر من که تو باید عجله کنی. قبل از اینکه مهرین یکی دیگر رو انتخاب کنی تو باید حرف دلتو بهش بزنی. آره به نظرم تو درست میگی. من امروز به مهرین حرف دلمو میزنم. بقیه‌شو به تقدیر میسپارم. بیا خودشم رسید. سلام. سلام بچه‌ها، چطوری؟ چی شده؟ خوشحال به نظر میای. اتفاق خوبی افتاده؟ اتفاق خوبی افتاده. شما هم اگه بشنوین خوشحال میشین. میدونین چی شده؟ من نامزد کردم با پسر خالم عدنان. خب پس بیاین دهنتون رو شیرین کنید. بفرمایید. انشالله خوشبخت بشی دوست. ممنونم. سائم دهنتو شیرین کن دیگه. خیلی به تبریک میگم مهرین. ممنونم. انشالله خوشبخت بشی. اینقدر خوشحالی که نمیخوای بری سر کلاس؟ ای وای فراموش کردم. حالا باید بریم کلاس و به همه شیرینی بدیم. سائم باشه. شما برین منم میام. باشه بریم. مهرین تو اولین دختری هستی که با جون و دلم عاشقش شدم. از وقتی که ما دوتا نامزد شدیم الان دوری از تو برام خیلی سخت شده. آها پس موضوع اینه. قبل نامزدی هم بدون من زندگی میکردی؟ آره ولی قبل از نامزدی حداقل میتونستیم راحت همدیگه رو ببینیم. من تو رو میدیدم و خیالم راحت میشد. خب حالا هم هر روز تلفنی با هم حرف میزنیم. من با حرف زدن دلتنگیم رفت نمیشه. من میخوام خود تو رو ببینم، میفهمی؟ چی کار کنی؟ یه راه حل آسون پیشم هست. البته اگه تو قبول کنی. اون چیه؟ اون اینه که یه عکس خوشگل تو برام بفرستی تا دل بیقرارم آروم بگیره. ای بابا تو که این همه عکس از من داری. اون عکسای خیلی سادت هست. فقط سلفی گرفته بودی. من یه عکس متفاوت میخوام. میدونی یه جور عکسای قشنگی که با دیدنش هوش از سرم بپره و این شبای تنهایی رو بتونم سر کنم و اشتیاقم برای به دست آوردنت بیشتر از قبل شه. منظورت چیه؟ من چیزی نفهمیدم. چرا نمیفهمی؟ خجالت بکش عدنان. این چه حرفایی میزنی؟ من چطوری این کارو کنم؟ چرا نمیتونی این کارو کنی؟ یه خورده امروزی باش. اما عدنان این کار اشتباهه. ای بابا لطفاً. باشه بهش فکر میکنم. بیا فعلا بحثو عوض کنیم. چی؟ فکر میکنی؟ این حرفت به این معنیه که تو اصلا منو دوست نداری یا تنهایی منم درک نمیکنی؟ مهرین تو میدونی من چطوری بدون تو شب و روزمو سر میکنم؟ میدونی؟ آخه این کجاش اشکال داره؟ ما نامزد شدیم و به زودی هم ازدواج میکنیم. من این خواهشو از نامزدم نداشته باشم آخه از کی داشته باشم؟ ببین عدنان این خواهش کوچیکی نیست. در ضمن وقتی میخوایم زود ازدواج کنیم به این کارا چه نیازی داریم؟ تو چطوری به من اعتماد نداری؟ باشه من بهت قول میدم همین که عکساتو دیدم زود حذفشون کنم. راضی شدی؟ نمیدونم. هر وقت عکساتو فرستادی من باهات حرف میزنم وگرنه تا زمان ازدواجمون دیگه صدای منو نمیشنوی. خدافظ. اما عدنان
میدونی یه جور عکسای قشنگی که با دیدنش هوش از سرم بپره و این شبای تنهایی رو بتونم سر کنم و اشتیاقم برای به دست آوردنت بیشتر از قبل بشه. یه خورده امروزی باش. الو عدنان. امروز خیلی بی‌صبرانه منتظرم بودی. تا زنگ زدم جواب دادی. آخه نگران بودم. اون عکسا به دستت رسید؟ آره همین الان بهم رسید. انقدر عکسای خوشگلی برام فرستادی که کلاً هوش و حواسم از سرم رفت. تو بیشتر از انتظار خوشگلی دختر. خیلی خوب، بس کن دیگه. من خجالت میکشم. هنوز که من چیزی نگفتم. دلم میخواد فقط در این مورد با حرف بزنم. من به این فکر میکنم که وقتی عکسات انقدر خوشگله، خودت چقدر میتونی خوشگل باشی. میدونی چیه؟ من وقتی اون عکس‌ها رو میگرفتم خیلی میترسیدم. کجاش ترس داره آخه؟ من همیشه کنارتم. در ضمن این تازه اولش بود. نه خیر، من دیگه عکسامو برات نمیفرستم. گوش کن، تو باید اینا رو حذفشون کنی. بذار یه 2 روز پیشم بمونه، بعد حذف میکنم. میدونی چرا این عکس‌ها رو خواستم؟ چون حس دوریم از تو کمتر بشه. اما بعد اینکه عکساتو دیدم این حس بیشتر و بیشتر شدش. دیگه تحمل این دوری رو ندارم. ببین حدن، تو باید الان اونا رو حذفشون کنی. من خیلی نگرانم. این کجاش نگرانی داره آخه؟ مگه از گوشی من این عکس‌ها کجا میره؟ من این عکس‌ها رو خیلی زود حذف میکنم. باشه، حالا بذار یه خورده رمانتیک بشم. من خوابم میاد، فردا حرف میزنیم. فردا منتظر عکسای بیشترتم. شب بخیر. باشه، شب بخیر. این چه کاری بود من کردم؟ اشتباه خیلی بزرگی کردم. نباید این کارو میکردم. این کار درست نیست. الو. آره تا 2 دقیقه دیگه میرسم. باشه میبینم. وایسا، هرچی داری بده من. زود باش، هرچی داری بده من. خودتو زود باش بشم. بریم. نمیدونم اون آدم رو بگوشیم چی کار میکنن. عکسای مهرین داخلش بود. کاش من اون عکسا رو دیشب حذف میکردم. اصلا نمیدونم چی میشه. نمیدونم این موضوع رو به مهرین بگم یا نه. اون از اولم نگران بود. حالا قضیه گوشی رو بشنوه بیشتر نگران میشه.
به نظرم نباید بهش چیزی بگم. ممکنه اون دوست خودش همه اطلاعات گوشی ها حذف کنه. خدا کنه همینطوری بشه. مهری بیا اینجا. چی شده؟ تو بیا اینجا. چرا اینا اینجوری میکنن؟ راستش مهرین اتفاق خیلی بدی واسه افتاده. نتاشا هرچی هست بگو، من دلم خیلی شور میزنه. خب راستش یکی عکسای نامناسب تو اینترنت پخش کرده بود. همه بچه‌های دانشگاه همون عکس‌ها رو دیدن. عکسای من؟ آره عکسای توه. اینا رو ببین. آخه این چه عکساییه که گرفتی؟ این عکسا که فقط پیش عدنان بود. همشو تموم کنی یا؟ به به مهرینم اومد. خیلی وقت خوبی اومدی، بیا با همون غذا بخور. آبجی تو امروز دیر می اومدی، واسه همین ما نهار رو خوردیم. فعلا که خوب شد اومده. حالا با همون غذا میخوره و گپ و گفتی هم خواهیم داشت. بیا دخترم غذا بخور. من گرسنم نیست. مهری حتما خسته است. شاید بعداً غذا بخوره. چرا این کارو با من کردی عدنان؟ تو زندگیم برای اولین بار به یکی اعتماد کردم و تو اعتماد منو از بین بردی. الان جرأت ندارم تو روی کسی نگاه کنم. چی کار کنم؟ الان چطوری با مردم روبرو بشم؟ من چی کار کنم؟ خدایا تو بهم کمک کن. من رسوای مردم شدم. منو از این رسوایی نجات بده. کاش به حرفای عدنان گوش نمی کردم و عکس‌ها رو نمی گرفتم. کاش یه راهی بود و دوباره به عقب برمی گشتم. الو. چرا با من این کارو کردی؟ بگو تقصیر من چی بود؟ همین که دوستت داشتم. آره تاوان دوست داشتنت انقدر بزرگ عدنان. چی میگی؟ مگه من چی کار کردم؟ چی کار کردی؟ عدنان اون رازی که بین ما دوتا بود الان تو گوشی همه مردم هست. فهمیدی؟ یعنی چی؟
به من راستشو بگو. عکسای منو کی تو اینترنت پخش کرده؟ چی؟ جواب منو بده. مهرین به خدا قسم من تقصیری ندارم. گوشیمو دزدیدن، من مطمئنم. کار اون دزده از خدا بیخبر بوده. من واسه این بهت نگفتم که نگران نشی، همین. منظورت اینه که تو عکسای منو حذف نکرده بودی؟ میخواستم یکی دو روز دیگه حذفش کنم. حذفش کنی؟ این بی‌پروایی زندگی منو نابود کرد. منو رسوا کرد. عدنان اون عکس تو گوشی همه بچه‌های دانشگاه هستش، میفهمی؟ تو گوشی خواهر طرفا، اونم تو همون دانشگاه درس میخونه. امکان نداره از این قضیه با خبر نشه. مهرین معذرت میخوام، لطفاً نگران نباش، من همیشه کنارتم. من هیچی نمیفهمم. وقتی مامان بابام از این قضیه با خبر بشن من بهشون چی بگم؟ عدنان چطوری باش روبرو بشم؟ خاله اون که نامزدیمونو حتما به هم میزنه. نه تو نگران مامانم نباش، من اونو راضیش میکنم. عدنان خیلی بد شده، خیلی بد. دلم میخواد زمین دهن باز کنه و برم توش خاک بشم. مردم به کنار، به مامان بابام چی باید بگم؟ چطوری باشون روبرو شم؟ آن بهم بگو عدنان. مهرین لطفاً گریه نکن. چی کار کنم؟ سلام علیکم آبجی. من به این دلیل عدنانو با دخترت نامزد کردم که تربیتت به نظرم خیلی خوب بود، اما خدایا توبه، دخترت چه دست گلی به آب داده. چی دارین میگین آبجی؟ من به دخترم اعتماد دارم. خیلی زیادی بهش اعتماد کردی. عرفا میگفت که عکسای مهرین تو اینترنت پخش شده. عکسا یه جوری هست که از دیدنش آدم خجالت میکشه و همه ی دانشجوهای دانشکده عکساشو دیدن. نه خیر آبجی، مهرین هیچ وقت همچین کاری نمی‌کنه. خدا رو شکر که من به موقع این گندکاری دخترتو فهمیدم. از طرف من این نامزدی تموم شده است. آبجی ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. واقعا نمیدونم چی کار کنم. من چی کار کنم؟ کجا برم؟ خدایا یه راهی نشونم بده. مهرین مامان شما دارین چی کار میکنی؟ آبروی منو بردی، اون وقت از من میپرسی چی کار میکنم؟ اون حرفایی که خالت زنگ زد و بهم گفت راسته یا دروغ؟ راستشو بگو. مامان باور کنید من تقصیری ندارم، اون عکس‌ها رو من پخش نکردم. ما به انتخاب خودت تو رو نامزد کردی. همه چیز با خوشحالی و رضایت خودت بود. پس تو چرا این کارو کردی؟ قبلش فکر نکردی که آبروی ما رو به باد میدی؟ فکر نکردی؟ مامان به خدا من تقصیری ندارم، اون عکس‌ها رو که تقصیر ماست. تقصیر ماست داره. بهت اعتماد کردیم. اعتماد کردیم و آزادت گذاشتیم. هر کاری دلت خواست کردی، حتی با آبروی ما هم بازی کردی. مامان من هیچ کاری نکردم. اون عکس‌ها رو برای غریبه نفرستادم، برای عدنان فرستاده بودم. تو اون عکسای مزخرف رو برای عدنان فرستادی؟ آره؟ چرا آخه کی بهت گفته بود که اون غریبه نیست؟ اون عکس‌ها چطور به دست مردم رسید؟ من هیچی نمیدونم. چند روز قبل گوشی عدنان دزدیده شده بود، ممکنه اونا این کارو کرده باشن. من از شما دوتا توقع نداشتم.
تقصیر تو باشه یا نه، ولی اون کارت اشتباه بوده. که تاوانشو الان هممون میدیم. نه بابات میتونه سرشو بلند کنه و تو چشم کسی نگاه کنه، نه من میتونم. و آبجی اون واضح گفت که این وصلتو به هم میزنه. کی با تو ازدواج میکنه؟ نه اینجوری نمیشه. من با عدنان حرف میزنم، اون باید به خاله بگه. اون همه این واقعیت رو میدونه مامان. زن باید خودش از آبروش محافظت کنه. یه بار اگه آبروش بره دوباره بر نمیگرده. دیگه کسی ازش چیزی نمیپرسه، بهش نگام نمیکنه. کی میره از عدنان بپرسه؟ من آبجی رو میشناسم. اون هیچ وقت راضی نمیشه. هیچ وقت راضی نمیشه. مامان برو اونور مهری. تو چرا این کارو کردی؟ هممونو نابود کردی. مامان حداقل شما منو درکم کنید. کی الان باهات ازدواج میکنه؟ چطور با مردم چش تو چش بشیم؟ مامان خواهش میکنم. تو خودتو حبس کردی و داری قصه میخوری؟ پسرم اون دختر بدکارت، اونو فراموشش کن. مامان به اون نگیم بدکاره. من میدونم اون اینطوری نیست. این ماجرا همش تقصیر منه. مهرین بی تقصیره. تقصیر تو؟ چطور میتونه تقصیر تو باشه؟ مهرین اون عکس‌ها رو به گفته من برام فرستاد. منم فراموش کردم حذفشون کنم و گوشیمم دزدیده شد. ببین تو از اون طرفداری نکن، فهمیدی؟ اون دیگه عروس من نمیشه. من به فرحت زنگ زدم و این نامزدی رو به هم زدم. من دیگه تصمیممو عوض نمی کنم و این حرفمو آویزه گوشت کن، فهمیدی؟ مامان لطفاً فقط یه لحظه به تصمیمتون فکر کنین. اون خواهرزاده شمام هستم. من ضمانت سر و سامون دادن زندگی اونو نکردم و این برام جای خجالته که اون خواهرزادمه و تو میگی من اونو عروس کنم؟ حتی اگه بمیرمم اجازه نمیدم با اون دختری بدکاره ازدواج کنی، فهمیدی؟ بگو ببینم خوشگله. میدونی وقتی آدم عاشق یکی میشه دیگه نمیپرسه که چقدر خوشگله. شاید اون از همه خوشگل‌تر باشه. این عشق عزیز دلم آب نیست که هر وقت تشنت شد بگی یه لیوان آب بده. برای آب باید هزینه شو داد، به همون قیمتی که تشنه‌های کربلا پرداخت کردن. الان که آبروی من پیش حالم معدم رفته، شاید تو بتونی راحت بخوابی. میدونی چیه؟ خاله به مامان گفته که این وصلت دیگه تمومه. حتی با این که از بچگی منو میشناسه بازم بهم فرصت نداد تا از خودم دفاع کنم. ببین منم خیلی تلاش کردم به مامانم بفهمونم، اما تو خیلی خوب میدونی که اون همون افکار قدیمی رو داره. اون نمیخواد یه دختر بدنام عروسش بشه. دختر بدنام؟ اینو تو داری میگی؟ تو چطوری میتونی همچین حرفی بزنی عدنان؟ تو خیلی خوب میدونی که این قضیه تقصیر
کی بوده؟ من به خاطر کی این عکس‌ها رو گرفتم؟ بگو. فقط به خاطر تو عدنان، فقط به خاطر تو. تو هم با اونا هم دست میشی و تنها میذاری. مهرین تو خیلی خوب میدونی من نمیتونم باهاش مخالفت کنم. واقعیت اینه که منم با مامانم هم نظرم. تو هم وقتی همه مردم بهم تهمت زدن و راجبم حرفای بد و بیرا گفتن انقدر اذیت نشدم، ولی این حرفای امشبت از مرگ برام بدتر بود. تو میدونی چیه؟ خوب شد این اتفاق برام افتاد. خیلی خوب شد که این اتفاق افتاد. نتیجه یه کار اشتباه خب معلومه اشتباهه. دینمون چیزی که گفته بود گناه رو انجام بدم، پس باید مجازات می شدم. اما این مجازات خیلی سنگینه، خیلی سنگینه، این خیلی سنگینه. ببین مهرین، برای تو بهتره که هم این اتفاق رو فراموش کنی و هم منو. از این به بعد من و تو دیگه هیچ نسبتی نداریم. من دیگه بهت اعتمادی ندارم، چون اگه تو اینجور عکس‌ها رو برای من فرستادی پس میتونی واسه هر کسی بفرستی. چون اگه تو اینجور عکس‌ها رو برای من فرستادی پس میتونی واسه هر کسی بفرستی. چون اگه تو اینجور عکس‌ها رو برای من فرستادی پس میتونی واسه هر کسی بفرستی. به این دختره بگو قیافشم نمیخوام ببینم. اینجور دخترها کاش وقته به دنیا اومدن میمردن. آبروی خودتو ما رو یه جا از بین بردی. حالا برای خواهرتم تو این خونه خواستگار نمیاد. از خونه فرار کردی؟ خب میدونید من با پسر خالم نامزد بودم. آها، پس قضیه اینه. صورتت که خیلی مظلومه، ولی از درون خیلی زرنگی. چه دست گلایی به آب دادی. آفرین. جا رو که بهت میدم، ولی باید به روش من اینجا بمونی. اینجا نیازی نیست زرنگ بازی در بیاری. هرچی من بگم همون کارو میکنی. فهمیدی؟ با من اینجا هم اتاقی دیگه هم میمونه نه؟ نه، این اتاق مال شماست. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. سلام آقا ملک. حال شما چطوره؟ شبانه تو؟ چشمم روشن. این بار بعد مدت هاست که بهم زنگ زدی. اون چیزی که شما میخواستین رو نداشتم، واسه همینم زنگ نزدم. آها، خب بگو ببینم حالا چه خبره؟
یه دختر خیلی خوشگل اومده پیشم. وقتی ببینینش حتما خوشتون میاد. فقط کافیه تو منو خوشحالم کنی. منم در عوض تو رو خوشحال میکنم و این سلسله باید همین جور ادامه پیدا کنه. حتما به روی چشمم. تو کی هستی؟ اینجا چی کار میکنی؟ تو اتاقم چی کار میکنی؟ کمک! صدا تو هیچکی نمیشنوه. بلم کن! چی شده؟ چرا من از خواب بیدار کردی؟ کی تو اتاق من اومده بود؟ کی اومده بود؟ حتما یکی از عشاق قدیمیت بوده که عکساتو براش فرستاده بودی. خب معلومه دیوونه میشه و میاد دنبالت. در ضمن دختری مثل تو مگه آبرو هم دارن که بخواد بره؟ واسه من فیلم بازی نکن، بذار بقیه بخوابن. به من دروغ نگو. من در اتاقمو درست قفل کرده بودم. خب کلید اتاق به جز شما پیش کی میتونه باشه؟ خفه شو. زبون درازی میکنی؟ به من تهمت میزنی؟ دختری مثل تو مگه آبرو هم داره؟ تا الان باید فهمیده باشی. اگه میخوای اینجا بمونی پس باید اینجوری باشه. فهمیدی؟ من غذای مفت ندارم بریزم تو حلقت. حالا خط خون بگیر. به عنوان یه زن خجالت نمیکشی همچین حرفایی میزنی؟ نیازی نیست واسه من سخنرانی کنی. اگه دوست داری بمونی بمون، اگه نه که جمع کن برو از اینجا. اینو بدون آهی مظلوم تو رو میگیره. برو بابا. مظلومایی مثل تو زیاد دیدم، هر روز میان اینجا. گم شو از اینجا برو. واسه من سخنرانی میکنه. میخواد به من درس بده. آبروی منو که جلوی همه بردی. منم این کارو نکردم ویدا. واقعا؟ پس کی گفت که تو این کارو بکنی؟ قلبم از اینکه تو رو از دست بدم ترسیدم. عشق من نمیذاره که تو مال کسی بشی. من اینجور عشقی نمیخوام که پدر و مادرمو به خاطر من بی‌آبرو کنه. معذرت میخوام خانم، چیزیتون که نشد. مهرین تو اینجا نصف شبی چی کار میکنی؟ ببینم زخمی که نشدی؟ من الان اصلا زخمو حس نمی کنم. تو چرا ماشینو متوقف کردی؟ چرا منو نکشتی؟ مهرین فکر کنم حالت اصلا خوب نیست. بیا بشین تو ماشین، خودم میرسونمت خونه. کدوم خونه؟ چه خونه ای؟ خونه یکی؟ من هیچ خونه ای ندارم. بهتر بود که منو میکشتی و خلاصم میکردی. شاید اینجوری خانواده‌ام به آرامش میرسیدن. مهرین تو یه کاری کن،
بیا بریم خونه ما. اونجا میشینیم و با هم دیگه حرف میزنیم، باشه؟ چه حرفی میخوای در مورد زندگی خراب شدم بزنی؟ من دوستتم. لطفاً با من بیا بریم خونه. اونجا میشینیم و راحت حرف میزنیم. لطفاً به حرفم گوش کن. خواهش میکنم. بیا. سلام مامان. علیک سلام. صاحب امشب خیلی دیر اومدی خونه. این دختر دیگه کیه؟ مامان این مهرین دوست منه. همونی که بهتون گفته بودم. خیلی به کمکمون نیاز داره. شرایط خوبی نداره. واسه همینم آوردم خونه. آفرین، کار خیلی خوبی کردی. تو شرایط بعد دوست به داده آدم میرسه. مهرین خیلی خسته است. میخوام تا اتاق مهمون ببرمش. آره حتما ببرش اتاق مهمان. بیا مهرین. هرچی که نیاز داشتی بهم بگو. باشه؟ استراحت کن. چرا نخوابیدی مامان؟ منتظر من بودی؟ آره داشتم یه پرونده رو میخوندم. تو هم خیلی دیر کردی و منم منتظرت موندم. مادر خیلی ازت ممنونم. اینکه اجازه دادی مهرین اینجا بمونه و حرفمو زمین ننداختی. این همون مهرینه که تو همیشه در موردش حرف میزدی؟ و نمیخواستی به خاطرش با کس دیگه ازدواج کنی؟ مامان من خیلی خوابم میاد. میرم استراحت کنم. مهرین تو باید صبور باشی عزیزم. هر اتفاقی که برات افتاده رو نمیتونم کاریش کنم. اما برای ساختن یه آینده بهتر میتونم کمکت کنم دخترم. مادرم توی خیریه بزرگ مدیره. اینجور پرونده ها هم کمک میکنه. دخترایی که بهشون ظلم شده رو به حقشون میرسونه. تو نگران نباش. اون متعرض و ولش نمیکنیم. ضمناً اون آدمی که باهاش همکاری میکنه رو هم حتما تحویل قانون میدیم. این چیزا برام مثل یه کابوس به نظر میرسه. میخوام چشمو باز کنم و همه چی مثل قبل باشه. خونم، خانوادم و آبروم. تو این چند روز من یه چیزی رو خوب فهمیدم. مهمترین چیز خونه است. از خونه خود آدم امتر هیچ جایی وجود نداره. گاهی اوقات یه اشتباه چقدر میتونه آدم رو نابود کنه، نه؟ و این اتفاق برای من افتاده. من تاپان خیلی بزرگی رو دارم پس میدم. خب زندگی همینه. تو زندگی همه چی با رضایتمون پیش نمیره. آدم یه فکری میکنه و اتفاق دیگه ای میفته. اما من بهت قول میدم اون مجرما رو به سزای عملشون میرسونم. تو نیازی نیست نگران باشی. من میرم دفتر و پرونده‌تو به جریان میندازم. تو هم باید بری پیش پلیس و ازشون شکایت کنی. با توجه به مدارک و شواهدی که به دادگاه ارائه شده، مجرم ملک یوسف مجید و مجرم شبانه کوثر جرمشون ثابت شده و این دادگاه طبق ماده 305 قانون جزا مجرم ملک یوسف مجید رو به 25 سال حبس سخت محکوم میکنه
و مدیر دارالامان شبانه کوثر رو طبق ماده 511 قانون جزا به 10 سال حبس محکوم میکنه. چی داری میگی؟ کجا میخوای بری؟ بالاخره یه جایی رو پیدا میکنم. من نمیتونم اینجا بمونم. ازتون خیلی ممنونم. شما به من کمک کردین که اون مجرما رو مجازات کنیم. یه زندگی جدید به من دادین. یعنی اصلا نمیشه که تو برای همیشه اینجا بمونی؟ نه، ممکن نیست. من باید برم. تو خوب میدونی مهری که سائم چقدر تو رو دوست داره. از همون روز اول دانشگاه فقط اسم تو رو به زبون می آورد. من مادرشم و می دیدم که بعد نامزدی چقدر حالش بد بود. من میخوام تو برای همیشه تو زندگی پسرم سائم باشی. این ممکن نیست. من لیاقت سائم و این خونه رو ندارم. اون دختری که خانوادش قبولش نکردن، یکی دیگه چطوری میتونه قبولش کنه؟ من نمیخوام باره روی دوش کسی بشم، نمیخوام بی‌انصافی کنم. لطفاً مانع رفتنم نشی. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. باشه دخترم. هر جور که خودت خوشحالی. مراقب خودت باش و یادت باشه که در این خونه همیشه به روی تو بازه. حالا که تو زندگی اومدی اینجوری نرو. من تو رو همه جوره قبول دارم. با دل و جونم قبولت دارم. تو هم لطفاً منو قبول کن. خواهش میکنم. بذار من برم سائم. راه من خیلی دشواره. تو نمیتونی همراهم باشی. یه بار امتحان کن و ببین. همه موانع سرارت رو بر میدارم و به جاش کلی گل فرش قدم های تو میکنم. بهم یه فرصت بده. تو دوستتو نمیشناسی. خواهش میکنم. गवाह से यार तू मेरे इश्क दा निकले आ बेवफा तू अखा किसे होर DDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.